ز آغاز دهر و هم از سرگذشت، در این کهنه دنیا در این کوه و دشت. همین خاک بود و همین آسمان، همین باغ بود و همین بوستان. همین چشمه بود و همین جوی و نهر، همه جهد گشته به پیمان دهر. ولی فکر و ذکری معمای آب، کسی را نه آورد بر اضطراب. نمی گفت حرف کسی از نیاز، نمی کرد افشا ز دنیای راز. از این پیشوای معظم تبار، سیاست شناس و سیاست مدار. به گوش زمان و به گوش جهان، بزد بانگ هستی ز آب روان. که آب است ما را حیات و ممات، از آن روزگاران بود پرنشاط. به ما سربلندی ز آب است آب، بجوز آن نباشد سر و سر حساب. نباشد اگر این چنین آب پاک، همان نسل افتد به دام هلاک. چسان بینوای و چسان در عذاب، چسان سوختنها به خاک خراب. از این نعمتی که بود بی بها، نباید بماند بشر بی نوا. کسی تشنه را صاحب آب کرد، و بخشید گرمی به دلهای سرد. از این کار گیرد بس او ثواب، به او رحمت حق بود بی حساب. به اثنای سرور سخن گفتنش، ز بالای منبر سخن گفتنش. چه چشمان و مژگان پر از آب شد، همه غرق فکری در این باب شد. به طفلان کف آب از این بود راز، کف دست پیران بگردید باز. بگفتند از دل به نام خدا، به وصفش دعا و برای اش ثنا. ایا حق شناس و ایا کردگار، چو او نیست آخر کسی پاسدار. به مثلش ندیدیم نعمت شناس، به 70 پشتش درود و سپاس. عنایت نما و امانش بدار، دیگر نیست چون او سیاست مدار. به هر منبری که سخن گفت او، چو آینه روشن کند گفتگو. به هر مشکلی که زند دست خویش، شود مشکل آسان ز جمع و پریش. با مردم برداشت. به هر درمان به نیمی نفس، نگردید جز او به کس دست رس. به اقدام بخشی ندارد نظیر، بشد او ز مهرش به عالم کبیر. بود خیر و احسان سر و پای او، شود سبز دامن قدم جای او. همان جوی آبی که فرهاد کند، بودی عشق شیرین بدان گشت بند. ولی سرور ما برای بشر، صدا کرد از دل چو امدادگر. که آب است جان و مقدس بود، دیگر کفک آب و پری خس بود. همین آب باشد نجات جهان، همین آب دارد هزار امتحان. زمین و سما را بود تکیهگاه، بسط کنج عالم گشاده است راه. ز آب است هستی این نسل بشر، ز آب آتش دل شود شعله ور. ز آب است جمعی پریشان ما، به وحدت بود پایه و متکا. همه علم و دانش ز آب است جور، هماهنگ باشد به دنیای نور. کسی عزم کرد و به مهتاب رفت، مپندار او را که به آب رفت. همان ماهتاب فلک آبی است،
که در رنگ و رویش چو ورزابه است. همه قصر و کوشک بر روی زمین، به احسان آبند بالا نشین. صدای بلندی کشاورز را، همین آب آخر ببخشد نوا. زجو آهن کار اگر آب خور، یقین چرخهایش از این تاب خور. شب تار ما را کند روز آب، وگرنه به شمع نآریم تاب. همین آب بودی به حکم صمد، دل آسمان و زمین می تپد. زمین بر چو سرور همین عزم کرد، دل اهل عالم بیامد به درد. به رشدی که سعیش بود استوار، به 10 سال دیگر عمل گشت کار. همین جهد سرور چو سرچشمه بود، به دریا و بحری سیاه و کبود. سخن آبدار و نگه آبدار، دل و دیده ها را نبود آبشار. جسارت به اصلش خدا داده است، جسارت به اصلش خدا داده است. همه هوش و یادش به آباده است. نگردد ز راهش ز هر مشکلی، فروزد به مهرش همه محفلی. به هر دیدگاه نظر می کند، جهان را ز مهرش خبر می کند. تاجیکستان وطن یگانه ماست، باید فخر کنیم ما. به نطقش کشاید گره از سخن، سرآغاز حرفش بود از وطن. مبلغ به مهر و مبلغ به آب، قدم می گذارد به راه ثواب. غم آب دنیا مگر اندک است، ابر قدرتان هم نیابند دست. ولی پیشوای جلالت مآب، کشاید گره از همه بند آب. سرچشمه‌های آبی آشامیدنی برنامه‌های مشخص ملی، منطقوی و بین‌المللی تهیه و تطبیق کرده شد. خطابش به منبر ببخشید جان، صدای زمین را شنید آسمان. چو دیدی که طوفان به بحر و بر است، تو پندار بانگش از این منبر است. همه جوی و دریا همه بحرها، شنیدند این دعوت پیشوا. به 10 ساله کام بود کار آب، به دوش جهان شد همه بار آب. زبان محبت بیاموختن، بود در بهای همه علم و فن. صداقت ز آب و سعادت ز آب، ز دامان پاکی شود دستیاب. به سنگ و به کوه و به دشت و دمن، ز شاداب گشتن کند انجمن. به قعر زمین و به اوج فلک، به مردم گیاه و ره مردمک. ببخشید فیضی که آن سرمد است، چو پیماند هر جا خط سرحد است. همه حرف آبی از ایجاد بود، سخن آتش است و نباشد دود. کسی درک سازد اگر در سخن، کلامی مبارک ز آب وطن. به هر قطره دریا ببیند مدام، به هر ذره دنیا کشاید بنام. که از پیشوای حقیقت نگار، همه خلق عالم کند افتخار. از این پس بشر را بباید سپاس، به دریا دلی و به گوهر شناس. مدام از دل خود کشاییم راز، که بر آب باشد هزاران نیاز. به آبی که ما را رساند آب رو، ز باب محبت همه گفتگو. ز جان قدردانی به آب روان،
بود دوستداری وطن را چجا. چو ما سرگهیم و سرآغاز کار، گپی پیشوا را بجان پاسدار. درفشی صداقت به بام وطن، ز اقدام سرور بود هر سخن. دو بود در هزار و فزونش بسی، همین پیشوا بود نخستین کسی. بگفتا به عالم ز احوال آب، بگوییم امسال را سال آب. صدایش به دنیا هم آوازه یافت، از این فال قسمت کسی رو نتافت. همه گفت سرور گشاده جبین، نبود آن چنان و نباید چنین. چو دیدیم جانی که لب تشنه است، از این چشم خود را نباید ببست. ندانند اگر در جهان قدر آب، همه جای تابد به چشمان سراب. به هر چار سوی جهان آب هست، دیگر دامنی را چه گیری به دست. گشادیم چشمان به دنیا ز آب، بپوشیم با آن رسد چون حساب. ز هر قطره باید که دریا کشاد، که دریا رساند ز هر قطره یاد. مگر پند پیران فراموش شد، که نیکی به دریا بگردد به خود. چو آبیم سرد و ز آبیم گرم، چو آبیم سنگین ز آبیم نرم. از این ره کشایی از این ره بری، که گفتار بودش به لفظی دری. به بار چهار آن جلالت مآب، زمین بر بگفتا ز تقدیر آب. دل اهل مجلس از این آب شد، همه گوی بیدار از خواب شد. فشردند کف را به هم آبدار، صدا بود گویا که از آبشار. شرفیاب گشتن به این مسئله، بجز مهر نبود دیگر حفصله. بود این عنایت به آیندگان، برابر به قدر و به هستی جان. نباشد یگان نعمت از آب به، نباشد یگان نعمت از آب به. توانی به هر قطره اش ارج نه، دیگر کار دنیا ندارد حساب. همه آب آب و همه آب آب.